سلام علیکم برادران، در کانال ما داشتن فراموش نکنید. کانال ما در یوتیوب دوستان الله می باشد. تذکیره شما پیشروی ماست. حضرت ابی بکر روایت میکند که حبیب خدا گفتن الا انبئکم باکبر الکبائر. ای مردم مسلمان، حبیب خدا میگوید شما را خبر دهم که کلانترین گناه کدام گناه است؟ قالوا بله یا رسول الله. گفتیم بله ای حبیب خدا، بزرگترین گناه کدام گناه است؟ حبیب خدا چی گفتن؟ الاشراک بالله و عقوق الوالدین. و کان متکیا فجلس فقال الا و قول الزور فما زال یکرروها حتی قلنا لیته سکت. ابی بکر میگوید گفتیم بله ای حبیب خدا، گناهی بزرگ کدام گناه است؟ حبیب خدا گوید یکم شرکی به خدا آوردن، دویم کسانی که در پدر و مادرشان گناهکار میشوند، پدر و مادرشان احترام نمیکنند. الحمدلله که امروز چگونه ای که اولها شکایت ها از فرزندها داشتن، امروز خیلی پدر و مادرای هستن که ریزاگی از فرزندها دارند. و من همیشه به همه شما جوانای عزیز فقط پیشنهاد من همین است که پدر و مادراتون احترام کنید، به قدر پدر و مادراتون رسین. سخنهای وزبینه که بالای شما میگن تحمل کنین، برداشت کنین، انشاءالله خدا شما را اجر میدهد. هیچ وقت به سوی پدر و مادر زبان درازی نکن. اگر تو اخلاص ایمانت کامل باشد، پدر و مادر هرگاه خانه درآید تو پیش او خیزی، به خدا قسم انشاءالله آینده تو نیک است. احترامش کن، حرمتش کن. اگر چی وای تو عالمم که باشی، وای بی سوادم که باشد، وای در نزد خدا قدرش از تو بلندتر است. وای احترام کن. حبیب خدا گفتن یکم شرکی به خدا گناهی وزنین است، دویم حقوق پدر و مادر را پایمال کردن. لیکن ابی بکر میگوید پیغمبر خدا وقتی این سخن میگفت تکیه زده بودند، از تکیه خیستند، در جایشان نشستند و چی گفتند؟ سیوم گناهی که خداوند گویم بنده را به سبب او عذاب میکند این دروغ گفتن است. فما زال یکرروها. صحابه میگوید درو پیغمبر تکراری به تکرار همین گپ میگفت، سخنی دروغ، سخنی دروغ، سخنی دروغ. حتی میگوید صحابه که لیته سکته، میگفتیم کاش که پیغمبر خدا خاموش ایستاد. یعنی اینقدر زیاد درباره سخنی دروغ گفتند. امروز بسیاری جوانا را میبینیم، بسیاری گویم کلانترا را میبینیم دروغ میگویم. حتی دروغ اگر به شوخی هم که دروغ گویم وای دروغ است. نابسته. من جمعه پیشین برای چی گفتم؟ جوانای عزیز، جوانای عزیز، شما در مکتبهاتون معلماتون دروغ نگویید. از ما سوال کردین که اگر دروغ گفته و آمده جمعه خانه ما گناهکار میشیم. شما گناهکار میشوید. شما دروغ نگویید. معلم هاتون هم فریب ندهین. وقتی تو معلم فریب دادی، این یقین است زبانی تو عادت میکنه، تو پدرتم فریب میدهی، تو مادرتم فریب میدهی، تو یار و رفیقتم فریب میدهی، همه را فریب میدهی. از این خاطر هیچ معلم هم فریب ندهین. همیشه در درساتون باشین، همیشه درساتون خوانین، همیشه کوشش کننده فعال باشین. من خودم اتستاتای من اگر شما تماشا کنین، باور که من 3 ندارم از مکتب، همش 4 و 5 است. یگان 3 من در مکتب گرفتگی نیستم. ما 3 میگرفتیم به خدا قسم غمگین میشدیم. امروز جوان حاضره را من از زبان روسی ها که یگان زبان دیگر میپرسم نمیداند پدر با روسی چی میشود. برای که وای چی است؟ وای بی پروا است. برای که وای معلم شب فریب میدهد. برای که وای گویم در درس ها فعال نیست. اما آینده ما چگونه میسازیم؟ چگونه میسازیم؟ این حسی وطن دوستداری نیست. وقتی که متخصصای ما از دیگر وطن آیند، وای وطن ما را آباد میکنند. هیچ وقت متخصصای ما باید از خود مردم ما باشد. دروغ این یکی از گناه های کبیره هست.